سامان شد معشوقه با سامان شد تا با چنین بادا گفران شمعی ما شد تا با چنین بادا معشوقه با سامان شد. سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جای که هستین جور و صحت سلامت باشین. امیدوار هستم که روزهای رمضان به خوشی و خوبی سپری کرده باشین و یک عید بسیار خوب داشته باشین. دوستای عزیز، من این آهنگ امطور بسیار عاجل امروز که 2 روز مانده برای عید ایره ما نمیال بسیار عاجلکی دیگه از این کار آمدیم و میخوایم که بر شما آماده کنم، چون برای عید میخواستم که یک آهنگ باشه و هیچ فرصت نشد که من امیره آماده کنم. بالاخره 1-2 روز مانده و آلوار خطایی کوشش میکنیم که خوب اجرایش کنیم. دوستای عزیز، شما با بزرگواری خودتان کاستی های ویدیو رو ببخشین. میریم و شروع میکنیم. دوستای عزیز، معشوقه با سامان شد تا باد چنین بادا، شعر زیبا از غزلیات دیوان شمس از مولانای بزرگ می باشه که احمد ظاهر عزیز به بسیار زیبایی خاصی را خوانده. من نتونستم که در 10 تات موسیقی کلاسیک هندی ایده ما یعنی مشخص بسازم. البته زیاد شباهت داره بر راگ بهرو، ولی در راگ بهرو ری و دای ما فلت و یا کومل است، اما دای آهنگ ری دا و نی ما فلت و یا کومل هستند. در وقتی که آهنگ خوانده میشه ری و دا و نی فلت و یا کومل هستند، اما در قسمت میلودیش همچنان دای شدم استفاده شده. ما این آهنگ میخوایم که از سی شارپ بخونم. دوستای عزیز، خب اول ما یک دفعه اسکیل نشان میتم. اسکیلی که می آهنگ دو جور شده سا ری گا ما پا دا نی سا سا نی دا پا که گفتن در آهنگ شده دم چون استفاده شد، یعنی شد ده است. ایام در میلودیش استفاده شده. دوستای عزیز، البته این اسکیل در موسیقی اروپایی به نام دابل هارمونیک میجر سکیل میگن. یعنی چی؟ یعنی که این اسکیل هم از ماینر و هم میجر تشکیل شده. آهنگ از سی شارپ میجر کورد شروع میشه. اینطور انتروی آهنگ از اینمی سی شارپ میجر کورد است، اما فرست انورژن است. اینی سه از اینجا آمده اینجا رفته. اینطور
من هر قسمت دیگه توتا هم را یک انگشت نشان میدم. اولی توتیش نشان میدم، باز از او پیش میریم. سی شارپ میجر کورد گرفتیم، باز از شروع میشه از پا پاسا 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 پاسا. و قسمت دیگهش اینمی ام انترلودش است و ام انتروی آهنگ از دوستان عزیز. تنها اینی قسمتش که در انترلود نیست. خب آهنگ خودش از اینمی سی شارپ میجر کورد شروع میشه و آهنگ از سه شروع میشه دوستان عزیز. معشوقه با سامان شد، معشوقه با سامان شد، تا باد چنین بادا کفرش همه ایمان شد، تا باد چنین بادا معشوقه با سامان شد. که آهنگ باز دوباره سر می سی شارپ میجر کورد استارت میشه. حالا میرم را یک انگشت نشان میتونم، می آستایش بود. معشوقه با سامان شد، تا باد چنین بادا کفرش همه ایمان شد، تا باد چنین بادا معشوقه با سامان شد. خب انترلودش که من دول نشان دادم، حالا میریم در انتریش. انتریش هم از اینمی سی شارپ میجر کورد است، اما فرست ورژن اینی سه آمده این طور. و انتریش هم همچنان از سه شروع میشه، اما از های اکتیف از سه شروع میشه. آستایی از سه شروع شده بود، اما از امی رود کورد بود. همه انتره از سه شروع میشه، اما از سکند انورژن یعنی که از سه های اکتیف شروع میشه. ایدامد و ایدامد یاری کرم ایدامد، ایدان فراوان شد، تا باد چنین بادا. حالا را یک انگشت کار میکنم. اید آمد و اید آمد یاری کرم اید آمد، اید آمد و اید آمد یاری کرم اید آمد، ایدان فراوان شد، تا باد چنین بادا. دوستان عزیز، ریتم از این آهنگ ما صحیح نفهمیدم. هر چقدر که حساب کردم صحیح مطمئن نفهمیدم که کدام ریتم است.
اما ما خودم رفتم ایده در 4/4 تایم سیگنچر یعنی در کروا ایده تمرین کردیم. دوستان عزیز لطفاً به بزرگواری خودتان کاستی های ویدیو رو ببخشین. میریم و یک جایی را با ریتم کار میکنیم. امیدوارم که روزای بسیار خوب و خوش ایده تجربه کنین و همچنان بتونین که یکی دو روز که به عید مانده ایمی آهنگام کار کنین در روزای عید بخوانین. تا ویدیوی بعدی دوستان نازنین. معشوقه با سامان شد، معشوقه با سامان شد، تا با چنین بادا کفرش شمع ایمان شد، تا با چنین با سامان شد، معشوقه با سامان شد. سامان شد، معشوقه با سامان شد، تا با چنین بادا کفرش شمع ایمان شد، تا با چنین